سلام، من زندم. راه افتادیم بریم به سمت بولیوی. نمیخوام اینجا بگم. به سالاد اویونی، بزرگترین دشت نمک دنیا، خوش اومدیم. راه افتادیم بریم به سمت بولیوی. صبح خیلی زود و خیلی سرد. 7 صبح توی سرما صبحونه هم نمیچسب. یه ساعت شاید رانندگی کردیم از سان پدرو، رسیدیم مرز بولیوی و شیلی. مرز شیلی رو رد کردیم. اینجا برای کنترل پاس میریم که وارد کشور بولیوی بشیم. فکر کنم سریع‌ترین مهر تاریخ ایمیگریشن بوده. به بولیوی خوش آمدیم. بعد از مرز ماشینمون رو باید عوض کنیم. ماشین جدید دیگه صندوق نداره، بارا رو میشینیم رو سقف. کلا اینو به شکل تور میریم. حالا من نمیدونم هنوز با بقیه کسایی که با من توی تور هستن، البته چند تا ماشینم کلا دارن میرن. نمیدونم اینا برمیگردن دوباره به شیلی یا نه. من دیگه بر نمیگردم، ولی یه تور 3 روزه است که از شیلی راه میفته و 3 روز جاهای اصلیه. 3 روز یا 4 روز میتونیم کار بکنیم. جایهای اصلی سالاد اویونی که قسمت بولیوی رو میبینیم یا برمیگردی یا جای دارم دیگه. من ذره تنگی نفس گرفتم از ارتفاع، بس همه به سختی باهاتون دارم حرف میزنم. این که از مرز رد بشیم، ورودی نشنال پارک آدوناس، بعد ورودی پارک پرداخت کنیم. ورودی پارک ملی دقیقاً بعد از رد شدن مرز. خیلی جالبه که مرز رد میشی، پاسپورت رو نگاه میکنن بدون پرسیدن یه سال یا هیچی، مهر رو میزنه. ولی وقتی وارد نشنال پارک میخوای بشی، بعد یک فرمولار خیلی طولانی و پیچیده پر کنی و خیلی پیچیده تر بود. ولی موفق شدیم. و این نیمی رو ببینه. ای خدا، سلام. فرم رو پر کردیم. الان ورودیشو باید بدیم. 300 تا واحد بخوش. قرار کلا در ارتفاع باشیم. الان کنار لاگون بلانکا، لاگون سفید هستیم. بعدش میریم لاگون سبز. اینا هر دو ارتفاعشون 4300 متره تا 5000 خورده متر هم میریم تا آخر روز که جایی که قرار شب اقامت داشته باشیم 3600 متر خواهد بود. جایی که بازدید میکنیم توی بولیوی. لاگون سفید بود. الان میریم لاگونی که این سمت چپ من هست. ببینیم میگن لاگون سبز. رنگی که این دریاچه ها به خودشون میگیرن به خاطر اون ترکیب مینرال هایی که توش هست و حجم مینرال هایی که توش هست. به خاطر این باعث میشه که اون رنگ سفید و این رنگ سبز رو داشته باشه. دریاچه لاگون سبز روبرومه و این کوهی که روبرو هست تقریبا 7000 متر ارتفاعش هست. دریا گفتم ما هم الان در ارتفاع 4300 متر هستیم. رانندمون
پوزولیس از این برگای کوکا داره ولی طعمدار. چیکله نمیدونم چیه ولی میگه با طعم مختلف موز و اینا هست. میتونی بذاری گوشت لپت بجویی 1-2 ساعت و اینم کمک میکنه برای ارتفاع زدگی. No, después de los choques planctónicos, ¿no es cierto? Quedaron estas rocas. Son میگه 2 ساعت نگه دارین خیلی سخته. بعد منزل 15 minutos. Sí, hay. اومدیم کنار این چشمه‌های آب گرم طبیعی که آبش داغه. آره آبش داغه ولی خب بعدش بخوای بری بیرون یخ میکنی ولی حتما میریم توش. الان خوزه داره ناهار ما رو آماده میکنه، ناهار بخوریم بعد بیایم یک تنی به آب داغ طبیعی اینجا بزنیم. این دور هم ببینین حیوانای با نمک اسمش رو یادم رفت. دیدیم پیروزم از خانواده لاما و آلپاکا هستن، اهلی نشدن، شبیه آهو هم بیشتر، ترکیبی از آهو و لاما با هم. 6 بار دیگه خود پرچم بولیوی رو توی پرچم زدن. 2 تا پرچم اینجوری هست. لاما که حیوان ملیشونه و این کوه معروفشون، پرنده ملی، اسم کشور بولیوی 1 2 3 4 5 6 7 8 10 تا باید باشه پاک شده. 9 تا 10 تا استان داره بولیوی. رنگا هم طبق معمول همیشه رنگ قرمز برای خونایی که برای کشور ریخته شده، سبز برای طبیعت و زرد فکر کنم آفتاب، مطمئن نیستم. پیش به سوی آب گرم ولی بعد از یه سرمای زیاد رد بشیم. من رسیدم به آب، خیلی آبش گرم و عالیه. وای نمیخوام اینجا بیام بیام چجوری برگردم بیرون. ولی مسیر خیلی سرد بود و فکر کنم دیگه اینجایی که هستیم بالای 5000 متر ارتفاعش و واقعا نفس کشیدن سخته. با اینکه من هم برگ کوکا خوردم و هم کندیش و اینا، امروز خیلی تو سرم هم نفس تنگی رو بیشتر احساس میکنم، هم سردرد، نه خیلی زیاد ولی سنگین احساس میکنم. لاگون رنگی بهش میگن، کلارادو که پر فلامینگو توش، ولی خیلی دورم. اولین لامایی که من میبینم تو زندگیم از نزدیک، نمیدونم البته آلپاکاست یا لاما، فکر کنم لاماست. پشتم کلی فلامینگو. من هی بهتون میگم حالم بده، هی گوش نمیکنم. هی میگم حالم بده، هی گوش نمیکنم. انقدر حالم بد شد. وای خدایا از سرد اینجاها. الان جایی که میخوابیم تو 4000 متر ارتفاعه و اصلا بخاری اینا ندارن اینجا. انقدر حالم بد شد. سردرد وحشتناک. دیگه رسیدیم 2 ساعت آخر رسیدیم اینجا. این موقع پرکنده بالبال میزدم، گلاب پروتون چند بارم استفراغ کردم و الان تا 10 شب یکم بهتر شدم. یک جایی هستیم وسط هیچ کجا بود، یعنی نه راه برگشتی هست نه راه رسیدن به شهر سطح پایین، یعنی 2 روز آینده رو باید تحمل کنم. فردا دوباره میریم بالاتر و بعد میریم پایین‌تر و من فکر میکردم که
اینا خیلی آمادگی دارن و اینا، چون بهت میگن اول صبح یادتون بود بگین فلان اینا، نه قرصی دارن نه چیزی، نه دستگاه اکسیژن. خلاصه که خدا رحم کار خیلی. El sembradío de quinoa, por eso ven bastantes sembradíos en las montañas, ¿no es cierto? Ya. سلام، من زندم. حالم خیلی بهتره، خوب نیستم ولی خیلی بهترم. متوجه شدم که دستگاه اکسیژن هست تو ماشین اگه اتفاقی بیفته. و صبح که پا شدم توی هاستلی که بودیم یه گروه فرانسوی بودن، اونا قرص ضد ارتفاع زدگی داشتن، از اونو گرفتم و یکم الان بهترم، ولی شب خیلی سختی بود و امروز هم همچنان در ارتفاعات خواهیم ماند تا شب که میریم جایی که میخوابیم. 3600-700 متره، یعنی میایم یکم پایین ولی باز اونقدر نه. ولی نمیدونم دیشب یه چیزای فیلم گرفتم از خودم، یادم نیست چی گفتم، ولی یه جایی هستیم وسط هیچ کجا آباد، اصلا راه برگشت یا مثلا بگیم این قسمت رو من رد کنم برم شهر بعدی نیست، باید ادامه بدم. الان اومدیم یه ده کوچیکی وینیا دنمارک یه چرخی بزنیم و بعد بریم از جاهای دیگری. به این منطقه میگن کاپا دل موندو، یعنی جام جهانی، به خاطر این سنگی که اینجا طبیعی این شکل خودش گرفته، شبیه تروفی جام جهانی فوتباله. بعد 2 روز رسیدیم یه بقالی که به از موزیک باحال هم سیم کارت توشه، کارت پول داره، حتما پول نقد دارم ولی کلا نه سطح امکانات رو رفت بالا. هم آبادو داره، بستنی داره. منم حالم بالا پایین میشه، در حال حاضر خوبم. سیگار نخی هم میفروشم مثل اینکه یاد ایران بودم. مینی خوشگل بولیوی اومده بغل من. چی بود؟ تو چقدر نازی. سلام علیکم. خیلی نینیاشون با نمه. چشم رو اینجوری میبندن. یکی امشب بمونیم کلچکه خیلی بزرگتر از جایی که دیشب بودیم. دیشب واسه هیچی نه، اینجا هیچی نیست ولی Sí. This one? Sí. اینا همش نمکه، دیوارش همه نمکیه. Esto sal, ¿sí? Sí, todo sal, sí. Mira, todo es sal. همه چی نمکه. Okay, gracias. به به. البته که
بخاری که طبق معمولی است. خب همین که دستشویی و همون توی اتاقه و مثل دیشب 1 کیلومتر نباید پیاده برم. به سالار اویونی، بزرگترین دشت نمک دنیا خوش اومدیم. روبروی من این دشت وسیع رو میبینیم که 10,000 کیلومتر مربع وسعتشه، یعنی 15 برابر وسعت شهر تهران. پشت سر منم جزیره اینکاها هست، جایی که پر از کاکتوس‌های بسیار خوشگل و بلند، کاکتوس‌هایی که تا 10-12 متر قدشون میرسه هست روی جزیره وسط این دشت وسیع. امروز روز خیلی خاصی خواهد بود، یه جایی بسیار متفاوت توی این کره زمین که دومی نداره واقعا. ایسلا اینکاهواسی، جزیره اینکاها میشه. جزیره که این کاکتوس های عظیم توشن که 1000 سال عمرشونه و 12 متر قدشون. عجب صحنه عجیب واقعا، انگار که اینجا رو ماکت مثلا درست کردن. دارم میام این بالا هایک. نیست که من اسپانیایی نمیفهمم. میدونستم یه جایی امروز میریم، ولی فکر کردم اینجا چیز قدم بزنیم و نمیدونم بقیه کجا. آبم با خودم نیاوردم. مسیر سخت نیست، ولی چون توی ارتفاعی از نفس میافتی. من کنار این وایسم، چند فرق قدمونه. دور تا بی نهایت سفیدی و نمک فوق‌العاده است. خدایا شکرت. این همه زیبایی واقعا باورم نمیشه. یعنی اگه یه روزی اومدی اینجا حتما باید این تپه رو بیای بالا. 2 تا از بچه گروه ما نیومدن، نمیدونن چی را دست دادن و من خودم راستش نمیدونستم، عکسی از اینو ندیدم، نمیدونستم اینقدر فوق‌العاده است. اگه خسته بودی، حالت خوب نبود، سردت بود، حتما سردت خواهد بود، مهم نیست، باید به زور خودتو بیاری بالا چون واقعا ارزششو داره. پیاده رویش هم اصلا سخت نیست مسیرش. چالشش اینه که در ارتفاعی و اینکه چون صبح ما رفته بودیم طلوع آفتاب توی دریاچه نمک، وقتی پر آب بود پاهای من هنوز یخ زده. یکم سختش اینه که انگشته پاتو حس نمی‌کنی از سرما، ولی فوق‌العاده زیباست. ارتفاع داری؟ تو کات جا نمیشه. کی فکر میکرد کاکتوس انقدر جذاب باشه؟ بعد حالا هی بگو تیغ داره،
دستم میباره. این همه زیبایی. الان یادم افتاد که خیلی سال پیش یکی کاکتوس خیلی کوچیک به من کادو داد. من اصلا اهل گیاه نگه داشتن اینا نیستم اصلا. هیچ دانشی هم از گیاه نگه داشتن ندارم. بعد این دوستم به من کاکتوس کادو داد. گفت دیگه کاکتوسه دیگه. کاکتوسو که بالاخره نگهداری خاصی نداره و از پس برمیای. کاکتوس مرد. الان اینجا وسط این جنگل کاکتوس یادم افتادم. منو ببخش که کشتمت. یه روزی بیدار شدم دیدم دیگه نیست تو جاش، یعنی ناپدید شده بود. شاید هم فرار کرده بود، امان آورده بود به جنگل کاکتوس ها. نمیدونم، یعنی که کاکتوس کشتن هم هنریه که من نمیدونم از کجا آورده. کاشی که اینجا بود برامون فال کاکتوس میگرفت. آماده این از کاکتوس رو خداحافظی کنیم. این به آخرش نزدیک میشه. من که دارم نمیاد برم. آفتابم در اومده، کم کم یخهای پام آب شده، داره میشه دیگه. دستتون میتونه جیب در بری، اونقدر سرد نیست. خوش میگذره ببینید. ¿Qué tal? Cristal de sal. Cristales. کریستال نمک. واو. ¿Lo probé? 30 metros y sigue la costra salina, ¿no? Es bastante ¿Y en alto. altura sobre el nivel del mar? Estamos sobre 3600 sobre. اینجا 30-40 هزار سال پیش یک دریاچه خیلی بزرگ بوده که طی زمان خشک شده و چیزی که ازش باقی مونده نمک و مواد معدنی روی زمینه. چند لایه ضخیم چند متری نمک اینجا هست که زیر این یک دریاچه آب شور هستش و توی فصل‌های مختلف چند تا دریاچه کوچیک هم اینجا به وجود میاد. توی فصل بارونی که بیای، بارندگی که باشه، یه لایه‌ای از آب رو روی نمک میگیره که اینجا رو تبدیل میکنه به بزرگترین آینه دنیا. الان فصل بارندگی نیست، اما صبح که اینجا اومدیم اول صبح این اتفاق باز میفته و یک لایه آب روی این نمک ها رو میگیره که الان همش خشک شده. تجربه دیدن طلوع آفتاب اینجا فوق العاده بود. شاید یکی از بهترین، شاید نه یکی هم نه، بهترین طلوع آفتابی که تا حالا دیدم. متفاوت ترین طلوع آفتاب و سردترین طلوع آفتاب شاید. الان آفتاب بیرون اومده، هوای کم گرمتر شده. هر سمت رو که نگاه میکنی تا چشم میبینه فقط سفیدی و نمکه. به اینجا طلای سفید بولیوی هم میگن، نه به خاطر فقط نمک هایی که اینجا هست. بزرگترین ذخایر لیتیوم دنیا، 60-70% ذخایر لیتیوم توی همین سالار پیدا میشه. لیتیوم همون ماده‌ایه که توی موبایل و لپتاپ و ماشینای برقی ازش استفاده میکنن. و در کنار بولیوی این معادن لیتیوم همچنین توی شیلی نزدیک کالاما، جایی که چند روز پیش بودم، هستن و همچنین توی قسمت آرژانتین. و اگه تا حالا این عکسای اینجا دیدین که چجوری این عکس‌ها رو میگیرن، این مدلی اون دایناسور اونجاست، گایدمون هم رو زمین خوابیده، زحمتی میکشه. What we have to do? حتما این عکس‌ها رو دیدین که از سالاد اویونی درست میکنن، چون اینجا سطحش صافه، قشنگ میشه با پرسپکتیو بازی کنی
و این پشت صحنه این عکساست. مسابقه ماشینرانی داکار، رالی داکار که خیلی معروفه، 2014 اینجا توی سالاد اویونی برگزار شده و این پرچم کسایی که شرکت کردن. و اصل این مسابقه اتومبیل رانی سال 1979 از پاریس شروع شد و داکار تموم میشد و خیلی سال هم این مسیر رو ادامه داشت. چند سال پیش به خاطر اینکه امنیت آفریقا کم شده بود این مسابقه رو برای مدتی آوردن تو آمریکای جنوبی و از 2014 تا 2018 اینجا توی بولیوی و تو سالاد اویونی برگزار میشد. فکر میکنم هم کلن از وقتی که کرونا شد فکر میکنم این مسابقه دیگه متوقف شد متاسفانه. این مونومنتی هم که روبرو میبینیم رو آدمای محلی اینجا از نمک درست کردن به عنوان مونومنت مجسمه رالی داکار و این منطقه با اون پرچمایی که اونجا هست دیگه کعبه و مرکز دیدار کسایی که اینجا برای مسابقه می اومدن یا برای دیدن مسابقه می اومدن هست. داکار پوتوسی اسم این استانی که توش هستیم هست این منطقه. سالار اویونی هم سالار به اسپانیایی میشه دشت نمک. اویونی هم شهری هست که شهر کوچیکی که مهمترین شهر این منطقه است و امروز دیرتر بهش سر میزنیم دشت نمک اویونی. این پرچم هم زیاد میبینین توی این منطقه، پرچم بومی‌های بولیوی هستش. شاید اینجا موقع رالی داکار بوده، شاید اقامتگاه بوده فکر میکنم چون اینا همه شبیه اتاق اقامتگاهن. La explotación generalmente lo hacen manualmente, ¿no? Con las palas. نمک رو وقتی استخراج میکنن نمک طبیعیش این شکلیه. Pequeño y con yodo, sal molido y yodo. Y aquí se hace el embolsado, como esta. Se hace embolsado y como esta y se hace el sellado acá. Lo sella, ¿no? اینجا بسته بندی میکنن با آتیش آک پند میبندتش. Todas las vestimentas típicas que han visto adentro igual está a la venta, pueden escoger. Sí, la señora, también la señora les pueden cambiar los billetes. این مجسمه هم همه رو با Los cristales que نمک درست vimos, las pequeñas, ¿no es cierto? En los pozos de sal. بقیه چیزای معدنی که توی آب توی این دشت پیدا میشه. مگنزیوم، سوفر، کپر. اینجا هم کلی صنایع دستی میفروشن، کیف و پانچو و شال گردن و چیزای مختلف، عروسک لاما و از اون جایی که من 100 روز دارم سفر میکنم و جا ندارم و کلا دیگه اگه داستان منو تو اینستاگرام دنبال کردیم میدونی که من تصمیم گرفتم دیگه هیچی نخرم برای خودم. هر چی سوغاتی میخرم باید خوردنی باشه که سریع استفاده بشه بره به بدن و خارج بشه. مثلا همین شکلات بادامی میگیرم، شکلات نمکی هم داره ولی خیلی طرفدار دارک چاکلت نیستم. اینجا گورستان قطارهای اویونیه. 3-4 کیلومتر از شهر اویونی فاصله داریم.
اواخر قرن 19 اینجا یه شهر خیلی پر رونق صنعتی بود و استخراج معادن اینجا اون موقع خیلی رونق داشت. نمک اینجا استخراج میکردن، نقره، قل و بوراکس که یه ماده‌ای که توی مواد شوینده ازش استفاده میکنن و این ریل قطار رو اینجا ساخته بودن که چیزایی که استخراج میکنن رو بتونن به راحتی به مرز شیلی و به بندرهای اقیانوس آرام برسونن. ولی بعد از سالها که دیگه بازار معادن اینجا رونقی نداشت و رکود اقتصادی شد و قیمت فلزات خیلی اومد پایین، دیگه این حالت صنعتی اینجا از بین رفت و این قطارها متروکه شدن و همینجا موندن و دیگه به این شکلی که میبینین از اون موقع هستن، به این شکل عجیب غریب و آخر زمانی. اینجا میتونی ببینیشون. یه تاپ هم اینجا زدن که فکر نمی کنم این اون موقع بوده ولی بامزه است. قطار که میبینم یاد قطار موریتانی میافتم. هیچ قطار سنگ آهن موریتانی نمیشه. حیف که اون موقع یوتیوب نداشتم و برای یوتیوب براتون فیلم نگرفتم، ولی توی اینستاگرام هست ویدیوهاش که چجوری تولدم و روی این قطار سنگ آهن که یکی از درازترین قطارهای دنیاست و معروف به یکی از خطرناکترین قطارهای دنیا هم هست، هم تولدم رو جشن گرفتم، هم 100مین کشوری که به سفر کردم و واقعا شبیه تکرار نشدنی بود. صبح که پا شدیم با 10 تا از دوستان بودیم، صبح پا شدیم قیافه‌ها همه سیاه و شب خیلی سخت و سردی بود، ولی خب فوق‌العاده متفاوت. قرار بوده که این خط راهن تا سواحل اقیانوس آرام بره که هیچ وقت موفق نشدن این پروژه رو کامل کنن و تاریخچه کمی تلخی هم داره کلا این هم خط راهن هم معادنی که اینجا بودن. تمام این قطارهایی که میبینی رو شرکت‌های بریتانیایی درست کردن و تمام تجهیزات ریل راهن و قطار و حتی تکنولوژی که اون موقع واسه استخراج از معادن استفاده می‌کردن و بریتانیایی‌ها آوردن اینجا که البته وسیله بود که سوء استفاده بکنن از منابع بولیوی و اینجوری سهم بسیار زیادی از منابع بولیوی رو ببرن. امکانات رو می آوردن، از کارگرای محلی بولیوی استفاده می‌کردن، مسلماً با شرایط خیلی بد، بدون بیمه، بدون شرایط ایمنی، حقوق افتضاح و پولی که از این معادن در میومد اکثرش و همش میرفت تو جیب بریتانیا و توی قرن 19 کاری بود که دولت بریتانیا به طور استعماری و زیاد در خیلی جای دنیا میکرد و دنبال جاهایی بودن تو کشورهای جهان سوم که منابع طبیعی داشته باشن که برن و تا اونجایی که میشه سوء استفاده رو ازش بکنن. پرچم سمت راستی پرچم این استانیه که توش هستیم، دومی پرچم مردم بومی بولیویه، وسطی پرچم خود کشور بولیویه و این دوتا رو نمیدونم چیه. به به، هر جا میریم غذا معمولا یه سوپ داغ مامانپز خوشمزه هست. وضعیت هوا رو فقط ببینین، الان زده 11 درجه، الان که 3 بعد از ظهر بود مثلا آفتابه و هوا هم خوب شده، زده 11 درجه ولی feels like منفی 2 درجه، یعنی احساس 13 درجه کمتر از اون چیزی هست که هست
شب که دیگه میخواد بشه -3 یعنی فکر کنم احساست میشه -25. خب اومدم یه هتلی که اسمش خونه نمکه. گویا با نمکترین هتل اویونی هم هست. Is the room from Sol? Yes, 70-80% of the hotel contribute in salt. Look at the salt, the chairs, the food we have it here. میز صندلی اینا همه 70%. 70% هتل کلن The black at the salt. نمکه. Wow, The so beds too. nice. I love it. The beds too is salt. The bed is salt. Yes. تختم نمکیه. Yeah? Oh wow. Nice. Thank you so much. Okay. What is your name? My name is Eduardo. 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 Yeah. I ready for the shower and finish, okay? Okay, sure. Okay. The shower wow, not nice. electric system. The shower is by California or gas system. Please, when you prepare for use of the shower, open the red tap for the Okay. hot water and wait, please, 2 minutes, 15, 2 minutes, 30 seconds for the hot water in the shower. Okay. Okay. It's very hot. The cold water. Okay. Okay. Perfect. Have the shampoo, soap, hair dryer for the baby. All working. Please, papers, t-shirts, not in the trash. Please, nothing in the toilet. Okay. Please, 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 please. آمریکای جنوبی هم خیلی جاش مثل ایرانه، نباید دستمال کاغذ بندازی توی توالت. Okay. And the heating is here. I put on. Oh my god, you know, since 6 days I have not seen a heating. Nice, heating is here. Wow, amazing. Matching. Okay? Muchas gracias. Okay, thank you so much. And the TV controls here. It's fine. And the key. Amazing. For Thank you, everything, this is Eduardo. reception. Reception is 24 hours. We change the turns for my parents for the turns, but I have the person in reception all the time for everything. Okay, perfect. Thank you so much. The taxi is reserved, I don't need to tell no you. problem. For Okay. tomorrow, we coordinate for the taxi 8 a.m. The taxi and pick up. For tomorrow, have the market in the street. الان سوالم از شما اینه که فکر میکنین این اتاق به این خوشگلی با سیستم گرمایشی یه هفته است ندیدم اینو و این همه تجهیزات، تازه سونا هم داره، رستوران و ماساژ اینا داره که اکسترا باید پول بدی ولی سوناش اینکلوده. فکر میکنین چند؟ تقریبا 18 یورو. باور کردنی نیست. فکر کنم یه حدود $20. گفتم فکر کنم بهتون الان یهو پول بولیوی خیلی بی‌ارزش شده توی بازار سیاه، ارزشش 2 برابره. ولی حتی اگه به قیمت عادی هم توی بوکینگ اگه می‌خواستم بوک کنم 40 یورو میشد که بازم به نظرم خیلی خوبه، ولی چون پول نقد داشتم شد 18.5 یورو. پرواز کنیم از اویونی به لاپاز پایتخت بولیوی. یک پرواز 1 ساعته. اینجا لاپاز توی بولیوی. جوون فالت بگیرم. دومین دره ماهیه که داریم توی این سفر میریم. اگه گفتین اینا چی هم؟ سیب زمینی. منتظر یک چیز هیجان انگیز باش.